دکاندارای محترم، کسبکار عزیز، همه مسلمان ها، وقت اقامه نماز جمعه بسیار نزدیک است. سرزمین لحظه همه برادران و مسلمان ها دست به کار شوین، همت بکنین. موضوع طهارت و آمادگی کامل برای ادای فریضه مهم نماز جمعه داشته باشین. الله سبحانه و تعالی برای همه ما شما در قرآن کریم خطاب نبوده دستور میدهد: یا ایها الذین آمنوا اذا نودی للصلاة من یوم الجمعة فاسعوا الى ذکر الله و ذروا البیع. ای مؤمنان و مسلمان ها، وقتی که به خاطر ادای نماز جمعه صدا زده می شود، صدای اذان جمعه بلند می شود و به گوش شما می رسد، همه تان با اخلاص و ارادت بر مبنای ایمانتان به سوی ذکر و یاد الله سبحانه و تعالی و نماز خدا بشتابین و حرکت بکنید و خرید و فروش و معامله و تجارت و داد و گرفتتان را بگذارید. این مایه خیر و برکت و نجات و رستگاری دنیا و آخرت شما است. برای همه ما شما الحمدلله مسلمانیم و نماز نشان مسلمان بودن ما شما. نماز فرق در میان مسلمان و کافر. نماز مایه خیر و برکت با عمر و زندگی و جوانی و دکان و همه داشته های ما شما و وسیله رضا و خوشنودی رب العزت و الجلال است. برای همه دوستان و مسلمان ها همت بکنید. سرزمین لحظه آهسته آهسته دکانها را ببندین، کارها و موترها را توقف بدین، خرید و فروش را بگذارید با اخلاص و ارادت و همت عالی و بلند به خاطر رضا و خوشنودی رب العزت و الجلال به سوی مسجد و فریضه و نماز الهی بشتابید و حرکت بکنید. نماز فرض الهی و ادای نماز و مسجد و جماعت بالای مسلمان واجب است و امروز جمعه مبارکه است. نماز جمعه بالای هر فرد مؤمن و مسلمان فرض عین است. بنابراین به خاطر دکان و سرگرمی و بازار و دنیا نماز الهی را از دست ندهید. نماز الهی را از دستش به تأخیر نیندازید. همه برادران مسلمان ها همت بکنید، دست به کار شوید. نماز است که به همه داشته های ما شما خیر و برکت میدهد. بنابراین سرزمین لحظه های دکانها را ببندین، کارها و موترها را توقف بدین، خرید و فروش را بگذارین، با وضوء و طهارت و آمادگی کامل به سوی مسجد به خاطر ادای فریضه مهم نماز جمعه به خاطر رضا و خوشنودی الله سبحانه و تعالی حرکت بکنید. خدمت همه بزرگواران السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. الحمدلله در نتیجه زحمت و سعی و تلاش محتسبین امر بالمعروف ولایت بلخ و گشت‌های دعوتی و تشویقی و ترغیبی در شهر و بازار در رابطه با اهمیت و فضیلت نمازهای جماعت، امروز ما شاهدی هستیم که همه دکاندارا و ملت و مردم نجیب و شریف و مسلمان ولایت بلخ دکانهایشان را بسته، کارهایشان را توقف داده، رفتن به طرف مسجد به خاطر ادای فریضه نماز جمعه. و در اکثر مساجد از بس که الحمدلله حضور مسلمان ها و نمازگزاران پررنگ و زیاد هست، جایی برای نمازگزاران باقی نمانده. اکثر مسلمان ها در سرک ها و جاده ها صف می‌بندند و نماز الله سبحانه و تعالی را با اخلاص و ارادت سر وقت به مسجد ادا می‌کنند. امیدوار هستیم که الله متعال از این بیشتر برای ملت و مردم ما توفیق عمل و بیداری کامل عنایت بفرماید. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. شکر الحمدلله. نماز جمعه را ادا کردین؟ بله ان شاء الله. بسیار خوب. به کدام مسجد؟ روضه شریف. به مسجد روضه. بله. شما دکاندار هستین؟ بله. از گشت محتسبین امر بالمعروف ولایت بلخ که در اوقات نمازها در شهر و بازار گشت‌های دعوتی و تشویقی دارن، مسلمان ها را ترغیب میتن نمازهایشان را برن به مسجد به جماعت ادا بکنن، تا چی اندازه شما رضایت دارین و تا چی اندازه نسبت به گذشته حالت و وضعیت مسلمان ها را بررسی میکنین که تغییر کردن نسبت به نماز بیشتر متوجه هستن میرن به مسجد؟ ان شاء الله کل ما شما مسلمان هستیم و همین اسلام امر کرده که نماز در وقتش ادا شود. ما هم گفتیم تو خوش هستیم از کارکرد زیاد، از گشت و گذار زیاد خوشحال هستیم. از نسبت از سابق خیلی زیاد نمازخوانی زیاد شده. ان شاء الله الحمدلله مردم بدون از اینکه مثلا گشت و گذار باشه خودشان به شوق میرن چون تشویق شدن به این کار. دیگه شکر خوش هستیم ان شاء الله. الحمدلله. امیدوار هستیم از بیشتر الله متعال توفیق عمل و بیداری نصیب بکنه. هر قدر ما شما به عبادت به نماز به خدا نزدیکتر شویم به مو اندازه زندگی مستر و سامان پیدا میکنه. ان شاء الله ان شاء الله. موفق باشید. بخیر باشید. سلام. آیسته محترم خوب هستین؟ شکر فعلا شما خوب هستین؟ صحتتون خوب است؟ امروز جمعه مبارکه بود. نماز جمعه را ان شاء الله ادا کردین؟ ان شاء الله در از این مبارک ادا کردیم. خداوند دربار ما قبول بکنه. آمین. شما از گشت محتسبین امر بالمعروف ولایت بلخ
که به شهر و بازار در اوقات نمازها گشت‌های تشویقی و دعوتی دارن، مسلمان‌ها را دستور میتن، تشویق میکنن که نمازهایشان برن به جماعت بخوانن، کاروبارشون توقف بدن. تا چه اندازه شما صادقانه بگین رضایت دارین از برخوردشان؟ واقعا ما 100% رضایت داریم. شکر نماز چاش ما در جماعت است، نماز دیگری ما در جماعت است، خفتن هم در جماعت. یک شامل دکان هستیم که در وقت حسابی است، در وقت جمع کردن دکان خود هستیم. در دکان دیگه شکر نماز چاش و دیگر ما در جماعت است، نماز خفتن هم در جماعت است. اما که در مسجد حاضری داریم، صبحی هم ما در جماعت است. بخیر ما شکر ان شاء تلاش بکنین. امیدوار هستیم که نماز شام هم بخیر بتونین به جماعت بخونین. شام ما چون حسابی دارین، چه درو بگین درباره الله چه بگین که شما درو بگین. ما در نماز شام در دکان هستیم. ان شاء اگر ما شما وقت بتیم همت بکنیم، ان شاء نماز شام هم میتونیم به جماعت بخونیم. الله توفیق عمل نصیب بگردونه. دیگه شما تا چه اندازه تغییر احساس میکنید نسبت به گذشته در رابطه با نمازهای جماعت؟ مسلمان ها بیشتر متوجه شدن یا کدام تغییر احساس نمیشه؟ نه واقعا بیشتر شدن، چون من نماز چاش دیگر در مسجد چیت میخوانم این پوش اکبر مارکت کس. سابق اگر در دیگر در چاش 3-4 صف بود، عادی تقریبا 10 صف 12 صف می باشم. بیشتر شده دیگه نمازخوان واقعا بیشتر شده. یکم در مسجد خود ما که نماز صبح خفتن ما میخوانیم، اگر سابق 2 صف 3 صف بود، الان خود 7-8 صف هستم. مردم زیاد تلاش میکنن نماز چون بیشتر شده. که ما واقعا خوش هستیم، 100% خوش هستیم. الله ان شاء الله. امروز جمعه مبارکه بود، نماز جمعه ان شاء الله ادا کردین. الله متعال عبادات همه ما شما را قبول بگردانه. شما از گشت و دعوت محتسبین امر بالمعروف ولایت بلخ که در اوقات نمازها به شهر و بازار گشت میکنن، مردم دعوت میکنن به سوی نماز جماعت، تا چه اندازه صادقانه بگین رضایت دارین از برخورد و تعاملشان؟ ما خوش هستیم. در نگاه نماز که میشه مردم هشدار میده که به نماز برن. این وظیفه ایمانی و وجدانی ماست که ما باید وظیفه خود بدون از اینکه اینا بگن ما باید انجام بدیم. که اینا تنبیه میکنن یک کار بسیار عادلانه و خوب و شرعی است. ماشاءالله خیر ببینین. تا چه اندازه شما تغییر احساس میکنید نسبت به گذشته؟ آیا مسلمان ها بیشتر علاقمند نماز جماعت و مسجد شدن یا تغییر وجود نداره؟ درست است. نماز که میخوانن مردم سر تایم بخوانن، سر وقت بخوانن، ثوابش هم زیاد است. بله نه نسبت سابق تغییر آمد دیگه. چرا چه وظیفه امر معروف است که مردم آگاه بسازن. بخیر سلامت باشین. الله اشتان بکنه. الله السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. و علیکم السلام و رحمت الله و برکاته. امروز روز جمعه مبارکه بود، نماز جمعه ان شاء الله ادا کردین؟ شکر الحمدلله ادا کردیم. الله متعال نماز و عبادات همه ما شما را قبول بگردانه. الله آمین. شما از گشت محتسبین امر بالمعروف ولایت بلخ که در اوقات نمازها به شهر و بازار میگردن، دکاندارا و مسلمان ها را به طرف نماز جماعت تشویق و ترغیب میتن، چه اندازه صادقانه بگین رضایت دارین از برخورد و تعاملشان؟ از برخورد تعاملشان هم همشهریان ما شما راضی از کلگی و در ضمن ما دکاندارا که در روزهای اول که امر بالمعروف گشت و گذار میکرد دستای ما، که یک بار دو بار که به ما خبر داد، الحمدلله کلگی نماز میخونه، به رضای خدا میخونه، برای خود میخونه، برای رضای خدا میخونه. ولی هم یک دو بار که به همه دکاندارا خبر داده شد در وقت نماز پیشین یا عصر شام کل دکانا بسته میشه، همه مردان حرکت به سوی جماعت میرن. بسیار خوب. خیلی خوب. شما از اون زمانی که تا امروز محتسبین گشت دارن، دعوت میتن، پیام‌های تشویقی دارن در رابطه با اهمیت و فضیلت نماز جماعت، چه اندازه نسبت به گذشته تغییر احساس میکنین که مسلمان ها بیشتر علاقمند شده باشند نسبت به نماز جماعت؟ تغییر مثبت 100% شده. دیگه همین که امر بالمعروف، نمی تغییراتی است که دولت اسلامی باید امر بالمعروف داشته باشند، که نمی امر بالمعروف است که از همه چیز مردم آگاه میشد، از نماز و وقت نماز و گشت و کردار مردم در شهر ازش مردم آگاهی میشن. به خیر و سلامت باشین. الله متعال از بیشتر ان شاء الله به مردم ملت ما بیداری و توفیق عمل نصیب بگردونه. امروز روز جمعه مبارکه بود، نماز جمعه ان شاء الله ادا کردین؟ بسیار خوب. شما از گشت محتسبین امر بالمعروف ولایت بلخ که در اوقات نمازها به شهر و بازار میگردند، مسلمان ها و دکاندارا را به طرف نماز جماعت تشویق و ترغیب میتن که نمازهایشان سر وقت به جماعت بخوانند. صادقانه بگین تا چه اندازه شما رضایت دارین؟ ما خب از این کارشون خوش هستیم الحمدلله. به خاطر کل ما شما مسلمان باید نماز خدا در جماعت بخوانیم. ان شاء الله محتسبین مسئولین با شما گاهی برخورد تند و ناملایم خود ندارن؟ نه خیر نه الحمدلله شکر خدا راضی هستیم. به خیر و سلامت باشین. ان شاء الله رضایت شما، خوشنودی شما ملت این سبب بقا و دوام از نظام اسلامی میشه. الله خیر و برکت نصیب بگردونه.
د دې عصر اتل اسلام پال مجاهد ختمون کید کفر فساد و ملحد د سر زورو پسر د شمشیر د عمر مفسدینو تټینګ د ولاړ په ډګر ماتون کید هر ستمګر او جابر مقابل د مغرور تا اجل د کافر د عزت مساتون کید زړو مو دوا د مظلوم لپاره مسکا د مسکا نماد شجاعت بزرگ مرد میدان مجاهد تو هستی نگهبان قرآن نترسی ز لوم ملامتگری ها به فضل بزرگ خداوند رحمان